6 تا از انرژی هایی که توی بدن هم میتونن بدن رو مواجه با مشکل بکنن و هم میتونن خیلی از مشکلات رو توی بدن برطرف بکنن رو توی این ویدیو میخوام به طور خلاصه براتون توضیح بدم و بگم که توی کدوم یکی از قسمت های بدن ممکنه که به خاطر این 6 تا انرژی مواجه با مشکل بشید. پس این ویدیو رو تا آخر با من همراه باشید. به نام خدا سلام. من ساناز امینی هستم، متخصص سوژوک تراپی. با یک ویدیوی جذاب دیگه در خدمتتون هستم. همینطوری که در جریان هستین و ویدیوهای قبلی منو دنبال کردین، من در مورد 6 تا از انرژی های ینگ توی بدن براتون توضیح دادم و بهتون گفتم که مریدین هایی که در ارتباط با این انرژی ها هستن به چه ترتیبی توی بدن در جریان هستن. چون که این مطالب توی 6 تا ویدیو هست و گاهی اوقات پیدا کردنش و کنترل کردنش ممکنه براتون سخت باشه، تصمیم گرفتم یه ویدیو جداگانه درست بکنم که تمام این 6 تا مریدین رو توش براتون دوباره دوره کنم و توضیح بدم، چون دونستنش خیلی مهمه و میتونم خیلی راحت بهتون بگم که با توجه به این که این سری از ویدیوهای آموزشی کانال ما هست، دونستن مریدین ها و نحوه جریانش توی بدن توی خیلی از موارد میتونه به شما کمک بکنه و شما رو به یک سوژوک تراپیستی که به صورت پیشرفته روی سوژوک داره کار میکنه تبدیل بکنه و میتونین با اصلاح انرژی روی مریدین ها خیلی از مشکلات رو توی بدن برطرف بکنین. همینطوری که میدونین من گفتم که انطباق مریدین ها روی این دوتا انگشت وجود داره. توی این قسمت پشتش مربوط به انرژی های ینگ هست و قسمت جلوش مربوط به انرژی های یین. قسمت مربوط به انرژی های یین رو توی ویدیوهای بعدی در موردش باهاتون صحبت میکنم و چیزی که تا حالا باهاتون صحبت کردم قسمت پشت دست است. اگر که ویدیوها رو ندیدین حتما زودتر برین اونا رو ببینین، چون واقعا براتون لازمه. و اگر هم کانال ما رو سابسکرایب نکردین حتما سابسکرایب بکنین که کانال ما رو از دست ندین و حتما برای دونستن این مطالب اقدام کنین و ویدیوها رو تماشا کنین، چون که خیلی میتونه براتون مفید باشه. خب من گفتم که توی این دوتا انگشت ما مریدین ها رو به این ترتیبی که توی این شکل مشخصه داریم، یعنی این که مریدین های روده بزرگ، نخاع، روده کوچیک، معده، کیسه صفرا و مثانه رو توی دست بهتون نشون دادم که مریدین هاش به این ترتیب مشخص هستن و با رنگ مخصوص خودشون مشخص شدن که شما به چه ترتیبی میتونید بهشون دسترسی داشته باشید. حالا مسیر عبور مریدین ها رو یک بار دیگه براتون مرور میکنیم. اگر که فراموش نکرده باشین بهتون گفتم که 3 تا از این مریدین ها پایین رونده هستن و 3 تا از این مریدین ها بالا رونده هستن. مریدین هایی که پایین رونده هستن از سمت بالای بدن شروع میشه و به سمت پایین میاد. مریدین هایی که بالا رونده هستن از سمت پایین شروع میشه و به سمت بالا میاد. اول 3 تا مریدین روده بزرگ، نخاع و روده کوچیک که همشون روی انگشت اشاره شما قرار میگیرن و براتون توضیح میدم که هر 3 تای اینها به صورت بالا رونده هستن، یعنی از سمت پایین بدن شروع میشن و به سمت بالا میان. شما هر مشکلی که در مسیر این مریدین ها داشته باشین رو میتونین نسبت بدین به هر کدوم از این مریدین ها و با کار کردن روی این مریدین ها اون مشکلات رو در بدنتون برطرف کنید. مریدین روده بزرگ همینطور که میبینید از انگشت اشاره دست شروع میشه، میاد دست رو به طور کامل طی میکنه. همینطوری که میبینید در قسمت بیشتر ینگ دست این حالت پیش میاد و میره به سمت بالا و اینطور که میبینید از گردن رد میشه و میره در کنار بینی توی صورت ادامه پیدا میکنه و اینجا به پایان میرسه. این مریدین مربوط به روده بزرگ بود. هر مشکلی که توی این مسیر به وجود اومد میتونه در رابطه با روده بزرگ باشه و شما با کار کردن روی روده بزرگ برطرفش بکنید. اگر درد توی قسمت دستاتون داشتین، اگر توی صورتتون توی این قسمت مشکلی ایجاد شد، توی گردنتون مشکلی داشتین، میتونین منتسبش بکنین به روده بزرگ و با کار کردن روی مریدین اونو برطرف. مریدین بعدی که میخوام در موردش باهاتون صحبت بکنم مریدین نخاع هست. مسیرش رو ببینید. مریدین نخاع همینطوری که میبینین از انگشت حلقه شروع میشه، به سمت بالا میاد
دست رو میپیمایه و به سمت شانه از پشت گردن توی گردن میره، دور گوش دور میزنه و میره به سمت کنار ابرو و اینجا خط پیدا میکنه. شاید این سوال براتون پیش بیاد که هر دو تا مریدین الان تا اینجا از دست گذشتن. پس الان ما اگر که مشکلی در دست پیدا کردیم باید از روی کدوم مریدین حلش بکنیم. این تشخیصش فقط از روی مریدین ها امکان پذیر نیست. شما دو تا راه حل دارید. یکی این که بیاین اول روی یکی از این مریدین ها کار بکنید. فرض کنید روی مریدین روده بزرگ کار کنید. اگر بهتر شد که ها، اگر که بهتر نشد برین حالا روی مریدین مربوط به نخاع کار بکنید. این یکی از راه حلاشه. راه حل دومش که منطقی تره و بیشتر بهتون توصیه میکنم اینه که شما یک شرح حال کلی از بیمارتون بگیرین و با توجه به شرح حالی که از بیمارتون میگیرین تشخیص بدین که به احتمال خیلی زیاد اشکال از کدوم یکی از این مریدین هاست و روی اون کار بکنید. یعنی فقط دونستن این که الان توی این قسمت دست من مشکلی ایجاد شده پس حتما مربوط به روده بزرگ هست یا مربوط به نخاع براتون کافی نیست. با توجه به شرح حالی که میگیرین، علائمی که توی بدنش متوجه میشین و خصوصیاتی که براتون مطرح میکنه میتونین تصمیم بگیرین که روی کدوم یکی از مریدین ها بهتر میتونین کار بکنین. خب تا اینجای ویدیو رو اگر دوست داشتین لایک کنین، برام کامنت بنویسین، چون باعث میشه من خیلی خوشحال بشم و ویدیوهای بیشتری براتون تولید بکنم و بتونم بهتون در رابطه با آموزش سجود کمک بیشتری بکنم. خب حالا میریم روی مریدین روده کوچیک با هم دیگه چک کنیم ببینیم که اون به چه ترتیبی هست. مریدین روده کوچیک رو اینطور که میبینین از انگشت کوچیک شروع میشه، به سمت بالا میره، قسمت مچ رو رد میکنه، باز هم از توی دست میگذره ولی از قسمت بیشتر پشت دست میگذره، میاد توی پشت بدن یک مسیر زیگزاگی رو به این ترتیبی که میبینید طی میکنه، باز دوباره میره توی گردن، از گردن بالا میره توی صورت یه مسیر زیگزاگی کوچیک و به سمت کناره گوش میره و اونجا خاتمه پیدا میکنه. این هم مسیر مربوط به روده کوچیک بود. ببینید روده کوچیک یه مقداری توی دست وقتی داره حرکت میکنه از قسمت پشت دست حرکت میکنه و شما میتونید تقریبا مسیرش رو بیشتر متوجه بشین و بتونید روش کار بکنید. البته با توجه به شرح حالی که از بیمارتون میگیریم و علائمی که توی بدنش متوجه میشین. این سه تا مریدین هر سه تاشون مریدین های بالا رونده بود و هر سه تاشون انطباقشون روی انگشت اشاره بود به همین ترتیبی که توی این شکل میبینید. حالا از این به بعد مریدین هایی که توضیح میدم، سه تا مریدین بعدی روی انگشت میانی هستن و به این ترتیب از سمت بالا به سمت پایین ادامه پیدا. مریدینی که الان روش صحبت میکنم مریدین معده هست، همینطور که میبینین از زیر چشم ها میاد به سمت پایین، یه دور میزنه میره توی قسمت سر و به این ترتیبی که میبینین دو شاخه در حقیقت میشه، قسمتش به سمت بالا میره، قسمتش میاد به سمت پایین و میاد توی قسمت قفسه سینه روی سینه ها و میاد به سمت پایین، همینطوری که توی این شکل میبینین از کنار اعضای تناسلی شما حرکت میکنه، میاد روی پا، از زانو میگذره و به سمت پایین میاد، یک حرکت زیگزاگی داره و میاد به سمت پایین تر و میاد به انگشت میانی پا ختم میشه. این مریدین معده بودش که به این ترتیب مسیرش رو دید. روی نوک سینه ها ممکنه که مشکلی برای شما ایجاد بشه، جوشی ایجاد بشه یا اینکه گاهی اوقات عفونتی چرکی داشته باشه. شما میتونین از طریق مریدین معده به اون دسترسی پیدا بکنین و مشکلش رو حل بکنین. مریدین بعدی که میخوام در موردش باهاتون صحبت کنم مریدین مربوط به ینگباد یا کیسه صفرا هستش و مریدین کیسه صفرا از کنار چشم میاد و میره بالا، میاد دور گوش رو دور میزنه و میره به سمت بالا که سردردهایی که در قسمت گیجگاهی دارین، سردردهایی که در پیشانی دارین رو میتونین از طریق کیسه صفرا برطرفش کنین. کل سر رو به این ترتیب طی میکنه، میاد از روی شانه به سمت جلوی بدن و زیر بغل‌ها به این ترتیب حرکت میکنه
و اینجا حالت زیگزاگی در حقیقت داره توی بدن و میاد به سمت پایین. ببینید مسیرش به حالت زیگزاگی توی بدن ایجاد میشه و میاد از کنار پاها به سمت پایین و همینطور که میبینید از کنار پاها به پایین میاد. مریدین معده از روی زانو میومد ولی این از کنار پاها میاد و ختم میشه به انگشت حلقه که در پا قرار داره. تمام این قسمت رو مربوط به کیسه صفرا ما میتونیم در نظر بگیریم. خیلی از سردردها با استفاده از مریدین کیسه صفرا میتونه برطرف بشه، خصوصا سردردهای میگرنی. به این ترتیب که توی این فیلم دیدین، با توجه به اینکه مریدین کیسه صفرا از این قسمت‌های سر میگذره، شما میتونین از طریق مریدین کیسه صفرا سردردهاتون رو برطرف. آخرین مریدینی که الان میخوام در موردش باهاتون صحبت بکنم مریدین مثانه هستش، یعنی مریدین ینگ سرما. مسیرش رو با هم دیگه میبینیم. مریدین مثانه از سمت چشم، از قسمت داخلی چشم شروع میشه، توی سر به این ترتیب انتقال پیدا میکنه، میاد اینجا 2 شاخه میشه. همینطوری که این خط زرد رو میتونین ادامه بدین، 1 شاخه به این ترتیب میاد پایین، شاخه بغلیش هم مربوط به مریدین مثانی میشه و به این ترتیب ما میتونیم اون رو ادامه بدیم. این شاخه ها به هم دیگه توی این قسمت برخورد میکنن و به هم میپیوندن. مسیر دوم رو به این ترتیب میتونین ادامه بدین که از سمت گردن میاد به پایین و کل پشت رو به این ترتیب طی میکنه و از کنار باسن حرکت میکنه و دوباره میاد به سمت پایین و میپیونده به اون شاخه اولی که گفتیم. ببینیم پا رو به این ترتیب طی میکنه و میرسه به انگشت کوچیکه پا و اینجا خاتمه پیدا میکنه. این مربوط شد به مریدین مثانه. این موارد که 3 تا مریدین آخری که باهاتون صحبت کردم روی انگشت میانی هستن. روی انگشت میانی قسمت پشت انگشت هستن و شما میتونین از این طریق بهشون دسترسی پیدا کنین و انرژی هاشون رو تنظیم بکنین. تنظیم کردن انرژی هر کدوم از این مریدین ها رو هم خدمتتون گفتم، الان بار دیگه تکرار میکنم. شما از طریق رنگ هایی که توی این مریدین ها مربوط به انرژیشون هستش و توی این شکل مشخصه، میتونین مریدین هاتون رو تنظیم بکنین، یا رنگ خودش رو بزنین یا رنگ مقابلش رو برای اینکه کم بکنین. این رنگ خودش رو برای اینکه بخواین اون انرژی رو توی بدن زیاد کنین، رنگ مقابلش رو برای اینکه بتونین انرژی رو کم بکنین. بعدا بهتون نشون میدم که چجوری میتونین با استفاده از مگنت جهت انرژی رو هم توی این قسمت ها تغییر بدیم. یعنی چی؟ یعنی وقتی که انرژی از سمت بالا قراره به سمت پایین بره ولی برعکس میشه، این ایجاد اختلال در بدنتون میکنه و حتما باید با این مسئله مقابله کنید. پس من توی این ویدیو یک دوره کوچیکی کردم در رابطه با مریدین های ینگ در بدن. توی ویدیوهای بعدی در رابطه با مریدین های یین باهاتون صحبت میکنم و شما با دونستن این مریدین ها میتونه خیلی از مشکلات رو توی بدنتون برطرف کنید. ولی با توجه به اینکه در حال حاضر تب دنگی خیلی شایع شده و خیلی از دوستان از من درخواست کردن که در مورد تب دنگی باهاشون صحبت بکنم، ویدیوی بعدی من در رابطه با تب دنگی خواهد بود که افرادی که نیاز دارن بتونن ازش استفاده بکنن و بعد از اون شروع میکنیم به یادگیری بقیه مریدین هایی که در بدن وجود داره و انرژی های اونو براتون توضیح میدم. خیلی ممنون از اینکه ویدیوی منو تا آخر تماشا کردین. تا ویدیوی بعدی همه شما دوستان عزیز رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.